حتما شما هم تو این چند روز در معرض اخبار المپیک پاریس به خصوص سر و صدای زیاد مراسم افتتاحیه‌اش قرار گرفت. از قدیم، یعنی همون دوران باستان، مرسوم بوده که برای آغاز رقابت‌های ورزشی که اسمش اون زمان المپیاد بوده، به بهانه تماشای مسابقه و ورزشکاران و جنگاوران و نمایش اندام‌های ورزیده و سلاح‌های شخصیشون یه نمایش بزرگ طراحی و اجرا بشه و مردم هم برای تماشا جمع بشه. حتما براتون سوال پیش میاد که المپیک و افتتاحیه چه ربطی به کانال ساعت صفر و ویدیوهاش داره؟ به ویژه که بیشتر ویدیوهای ما درباره تاریخ باستان و ناگفته های شنیدنی از تاریخ و پیش از تاریخه. اما عجله نکنید. توی این ویدیو قراره برای اولین بار از موضوعی بشنوید و ببینید که تا به امروز کسی دربارش حرف نزده و باورتون هم نمیشه. به زودی خودتون علت این که به المپیک پاریس اشاره کردم و متوجه میشید. این دوره المپیک، یعنی المپیک 2024 در پاریس برگزار شد و مراسم افتتاحیه اون هم نمایش‌های خاصی رو در مقابل تماشاگران داخل استادیوم و 3 میلیارد بیننده تلویزیونی اجرا کردند. نمایشی که به واسطه استفاده طراحان از نمادهای جامعه LGBTQ و همینطور تلفیق و تعریض به آثار معروف هنری دنیای مسیحیت مثل تابلو شام آخر با جار و جنجال‌های بسیار زیادی همراه شد. شاید برای شما این موضوع بی اهمیتی به نظر بیاد. شاید جالب باشه بدونید که ماهیت و نفس نمایش‌های افتتاحیه‌های المپیک همیشه از اصل رقابت‌های ورزشی مهمتر بوده، حتی در دوران باستان. آنطور که در تاریخ ثبت شده، یونانیان باستانی در حدود 700 پیش از میلاد، یعنی 2700 سال پیش، اولین دوره المپیک رو برگزار کردند. ولی چرا؟ اصلا فلسفه تشکیل این جشنواره نمایشی فرهنگی و ورزشی چی بوده؟ هر چی بوده، به ساعت صفر چه ربطی داره؟ من امروز اینجام تا با شما درباره شخصی حرف بزنم. هولوش 3000 سال پیش در ایران و حداقل چند صد سال قبل از آتن نشینان و یونانیان جشنواره برگزار می‌کرده. درست به سبک جشنواره‌های المپیک، اجرای تئاتر، رقابت‌های ورزشی، حضور شهروندان، جشن بیکران. باورتون نمیشه. حق دارید، لابد فکر میکنید اینم از اون دست حرفای جوزده ایران پرستانه بدون سنده. بفرمایید این تصویر رو تماشا کنید. این یک ظرف باستانی، یک سینی بزرگ گود و پایدار یا اصطلاحاً یک جام باستانیه که در آرامگاه پادشاه ایرانی در 3000 سال پیش دفن شده. آیا آماده اید با هم یک سفر دیگه در زمان داشته باشیم؟ بریم به 3000 سال پیش و ببینیم این شخص چه کسی بوده؟ چه پادشاه مقتدری بوده که تونسته چنین جشنواره ورزشی، فرهنگی، اجتماعی و آیینی رو برپا کنه؟ به ساعت صفر ارگیانا یا آریاگان، سرزمین 10,000 ساله، خوش آمدید. به این ظرف 3000 ساله با دقت نگاه کنید. این شیء باستانی منحصر به فرد در منطقه شهر باستانی ارریگانا یا آریاگان یا با نام امروزی ارجان بهبهان به طور کاملا اتفاقی کشف شد. فعلا با ایناش کاری نداریم. روی این ظرف‌ها چی می‌بینیم؟ آیا می‌بینیم که در این نقش‌ها 2 نفر در حال راه رفتن روی دستاشون هستن و انگار دارن با هم مسابقه میدن؟ توی نقش شخصی داره سعی میکنه روی طناب راه بره؟ یا اینکه یک مرد دیگر رو میبینیم که یک پاشو بالا نگه داشته و گویی در حال رقابت با شرکت کننده دیگه است؟ توی پرانتز بگم جالبه که هنوز در بخشایی از ایران و عراق باستان که امروز بهش میگیم کشور عراق، این مسابقه در روستاها برگزار میشه و حالا مشخص شده سابقش برمیگرده به هزاران سال قبل از امپراتوری هخامنشیان.
این تصاویرم جالبن. تصویر مسابقه شکار حین عرابه سواری. اینجا حتی مسابقه پرتاب نیزه رو هم داریم، یا شاید مسابقات بهترین قایقران. گویا این مسابقات فقط در بخش رقابت‌های تن به تن نبوده، بلکه افراد برای به دست آوردن مقام بهترین پرورش دهنده اسب هم با هم رقابت می‌کردند. به غیر از این شاید مقام کشاورز سال یا مرغوب ترین خرما هم در این جشنواره انتخاب می شده. در بخش دیگه از نقوش این جام که به جام ارجان یا سینی ارگان یا آرگان معروفه، چیزهای فوق‌العاده دیگه‌ای هم هست. قدیمی ترین تصویر ثبت شده و به دست اومده از تاریخ بشر که در اون ساز چنگ یا لیر دیده میشه. ساز چنگی که اغلب آدم‌ها فکر میکنن یک ساز و ابزار موسیقی غربیه و وارداتیه، در حالی که این تصویر سند اثبات کننده اینه که این ساز یک ساز ایرانیه. خب حتما برای شما سوال ایجاد شده که این جام یا سینی متعلق به کدوم تمدنه؟ کجا کشف شده؟ آیا در هنگام کشف به جز این سینی اشیاء دیگه‌ای هم به دست اومده؟ آیا نوشته یا کتیبه‌ای همراه این جام بوده؟ آیا این مراسم ورزشی، فرهنگی و اجتماعی که حداقل چند صد سال قبل از نسخه یونانی در ایران برگزار می شده مشخص متعلق به کدوم تمدن و منطقه ایرانه؟ این سوال ها جواب های خیلی جذابی داره که الان میریم سراغش، ولی قبلش برای اینکه از حمایت شما انرژی بگیریم و درباره چنین سوژه های جذاب و البته سختی پژوهش کنیم، ما رو لایک کنید و اگر از این مدل ویدیوها دوست دارید سابسکرایب کنید. در ادامه هم میتونید عکس‌های کمیابی ببینید از لحظه کشف و از زیر خاک بیرون اومدن اون جام جذاب و گنجینه همراهش در کنار تابوت شخصی که در دوران سلطنت او این جام و فستیوال ساخته و برگزار شده. ممنونم از شما که این ویدیو رو لایک زدید و قبل از اینکه بریم سراغ سوالها میگم حالا باور کردید وقتی اول ویدیو گفتم میخوام درباره موضوعی حرف بزنم که تا الان چیزی ازش نشنیدید، درست میگفتم؟ خیلی خوب. حالا بیایید ببینیم این جام چطور به دست اومده و کشف شده. در سال 1361 در هنگام گودبرداری و حفاری در یکی از مناطق روستایی در نزدیکی بهبهان خوزستان، یعنی مرز استان فارس و استان خوزستان، طی یک عملیات عمرانی اتفاق عجیبی رخ میده. یادآوری میکنم که مرز بین خوزستان و فارس یکی از مناطق بسیار مهم در تمام تاریخ تمدن فلات ایران بوده. در منطقه‌ای که امروز به اسم ارجان میشناسیم اتفاق خاصی در حین کار عمرانی افتاد. البته باید بگم ارجان عربی شده واژه اریاگانا یا آریاگانه. در این منطقه به ناگاه یک محوطه آرامگاهی حداقل 3000 ساله سر از خاک در آورد و شواهد و قرائن داشت اینو میگفت که این یک قبر قدیمی معمولی نیست، چرا که فقط بیش از 100 دکمه از جنس طلا به بدن و لباس فرد خاک شده در یک تابوت فلزی از جنس برنز وصل بود و کلی اشیای حیرت آور دیگه. اصلا چطور ممکنه؟ چطوره بیاید
ماجرا رو از زبان یکی از مهندسینی که در اون عملیات عمرانی شرکت داشته بشنویم و ببینیم. چیزی که در ادامه روایت میشه خلاصه است از روایت جناب آقای احمد دهدشتیان. ایشون میگه در ابتدای خاکبرداری برای استقرار دستگاه بتونساز پروژه عمرانی، راننده یکی از بولدوزرها به من مراجعه کرد و گفت در بخشی از زمین خاک غیر متعارف و سیاهی پیدا شده. من به اون محل رفتم و دیدم جنس و نوع خاک و رنگش در یک محوطه 2-3 متری با بقیه زمین متفاوته. از راننده خواستم کمی خاک رو کنار بزنه و بعد از حدود 50 تا 60 سانت یک حفره داخل خاک پیدا شد. اول فکر میکردیم که شاید این حفره به قنات یا یک چاه آب قدیمی مربوط باشه، ولی وقتی کسی رو با یک چراغ قوه پایین فرستادیم دیدیم اون حفره به یک اتاقک تر و تمیز رسیده و داخل اون اتاقک یک وان بزرگ با چندین کوزه که خیلی مرتب کنار هم چیده شده. احمد آقای داستان ما خودش هم وارد اون اتاقک میشه و میگه که داخل وان پر شده بود از خاک و بالا سر وان یه چیزی شبیه به گلدسته و کنار اون گلدسته یک ظرف بزرگ سینی شکل گود مثل استانبولی بنایی قرار داشت. احمد آقا اون گلدسته و اون استانبولی بنایی رو با خودش برمیگردونه به چادری که محل اقامت و استراحتش بوده و با بیسیم به مسئولین مربوطه در استان اطلاع میده و فردای اون روز مسئولین، کارشناسان و دانشمندان باستانشناسی وارد سایت میشن و با دیدن اون محوطه عملیات عمرانی در جا متوقف میشه. احمد آقا خودش نمیدونسته که از اون زیر چه چیزی رو که در نگاه اول شبیه یک استانبولی پر از گچ و ملات بوده با خودش به چادر برده. باورتون نمیشه اون نقوشی که چند دقیقه پیش دیدیم نقوشی بوده که از اسکن لیزری همون استانبولی به دست اومده. اون استانبولی همون جام ارگان یا جام ارجان بوده. پشت این جام یک کتیبه‌ای به خط میخی و زبان ایلامی هست که از روی این نوشته ما میدونیم چه کسی در اون تابوت آرمیده. البته به دست چپ اون شخص داخل تابوت هم یک حلقه حدوداً 220 گرمی از طلای باستانی، یک حلقه قدرت قرار گرفته شده بوده و دست چپ این فرمانروای بزرگ به همراه اون حلقه طلا روی سینه‌اش قرار گرفته بود. روی حلقه هم نقش درخت نخل و 2 شیر بالدار در حال جنگ دیده میشه و پشت اون حلقه به زبان ایلامی نوشته شده کیدین هوتران پسر کورلوش. اون گل دسته ای هم که ازش احمد آقا صحبت کرد در واقع یک آتشدان آیینی و مذهبی بوده بسیار جذاب. در هر ضلع اون گاوی نشسته قرار داره و بر پشت گاوها شیرهایی روی 2 تا پای خودشون ایستادن و 3 مرد هم با دستان خودشون اون شیرها رو نگه داشتن. حالا سوال، این کیدین هوتران کی بوده؟ مربوط به چه حوزه تمدنی از فلات ایران بوده؟ چه دوره‌ای زندگی می‌کرده؟ قبل اینکه بریم سراغ جوابای این سوال، می‌دونستید که بیشتر از 80% مخاطبای ما در یوتیوب ما رو سابسکرایب نمی‌کنن ولی ویدیوهامون رو تماشا می‌کنن؟ من نمیدونم چرا، ولی امیدوارم شما الان سابسکرایب کنید، لایک هم بزنید تا بهتون عکسی نشون بدم از تکه‌های لباسی مربوط به 3000 سال پیش از پارچه‌های باستانی لباس جناب کیدین هوتران. این عکس‌ها رو ببینید.
نایاب و بسیار شگفت‌انگیزه. اینها پارچه هایی که 3000 سال پیش با هنرمندی تمام اونها رو بافتن، رنگرزی کردن، گلدوزی کردن و برای پادشاه اون رو طراحی کردن. بنا به نظر دانشمندان و پژوهشگران، کیدین هوتران یکی از پادشاهان دوره ایلام نو بوده که در بازه بین اواخر هزاره دوم پیش از میلاد تا سده‌های ابتدایی هزاره اول فرمان روایی می‌کرده. نام کیدین هوتران برای 3 پادشاه ایلامی در تاریخ ذکر شده، اما یکی از اونها پادشاه بسیار مقتدری بوده، به طوری که طی 2 جنگ 2 مرتبه بابل رو تسخیر و 2 پادشاه بابلی رو از سلطنت خلع میکنه. اینکه شخص داخل تابوت کدوم یکی از این کیدین هوتران هاست، بین دانشمندان نظریات مختلفی وجود داره، اما جناب پروفسور یوسف مجیدزاده که از همینجا عرض سلام و ارادت دارم خدمتشون، معتقد این شخص کیدین هوتران سومه، پسر کوروش. میتونید برای مطالعه بیشتر خودتون به مقاله تحت عنوان مطالعه فرهنگ تجسمی و زیبایی شناختی جام ارجان نوشته دکتر حبیب الله آیت اللهی رجوع کنید و همینطور مقاله جناب پروفسور مجیدزاده رو به نام جام ارجان مطالعه کنید. حالا بیایید برگردیم سر ویدیو، بیایید ببینیم دیگه چه چیزهایی داخل آرامگاه بوده. اول از همه به تابوت وان شکل بپردازیم. این تابوت تا اون روز تنها تابوت به دست اومده از دوران پیشا هخامنشی و ایلامی در کل منطقه جنوب غرب آسیا و میان رودان و حتی فلات ایران بوده. البته اینجا باید بگم 25 سال بعد از کشف این تابوت در نزدیکی همون منطقه یک آرامگاه دیگه پیدا شد و این بار جای یک تابوت 2 تابوت داخل آرامگاه بود و به همراه یک گنج بسیار بزرگ. ما در ویدیوهای قبلیمون به داستان اون 2 تابوت و اشخاصی که داخل تابوت ها آرمیده بودند و 2 شاهزاده خانوم ایلامی بودند پرداختیم که میتونید این ویدیو رو از لینک اینجا تماشا کنید. حالا برگردیم سراغ تابوتی که کیدین هوتران داخلش قرار گرفته بود. جنس تابوت از برنز با کیفیت و اعلای باستانی ساخته شده و در صنعتگری و ساخت به غایت ظریف، دقیق و هنرمندانه است. انگار نه انگار که با ابزار 3000 سال پیش این تابوت ساخته شده. لبه های برگشته دور تا دور تابوت، دسته هایی که در 4 طرف تابوت قرار گرفته، خودش بیانگر ظرافت و شکوه صنعتگری ایرانی ایلامی در 3000 سال پیشه. حالا بیایید ببینیم چه اشیایی داخل تابوت بوده. حلقه طلایی که از اون صحبت کردم با نقش 2 شیر بالدار و درخت مقدس و شیارهایی که در انتهای اونها به یک گل 12 پر ختم میشه. این حلقه همون حلقه‌ایه که نوشته کیدین هوتران پسر کوروش روش حک شده. خنجر آهنی با غلاف چوبی که متاسفانه آهنش به طور کامل اکسید شده ولی خب دارای یک زه ملیلی کاری شده از جنس طلا و تزیینات دیگه ای از سنگ عقیقه. طول این خنجر پادشاهی 21 سانتی متره. چندین دکمه، حدوداً 100 دکمه از جنس طلا در وزن‌هایی بین 4 تا 9.5 گرم که بیشترشون دارای نقش گل 12 پره. این گل 12 پر به نظرتون آشنا نیست؟ تو حجاری‌های تخت جمشید احتمالاً به چشمتون خورده. قطعات پارچه از جنس کتان به رنگ‌های سبز تیره، یعنی این رنگی که اینجا می‌بینید، روشن کرم قهوه‌ای و در قسمت بالا پایین دارای نقش همون گلچه‌هایی بوده
که شبیه اون دکمه ها بوده. اما به جز اشیایی که داخل تابوت بوده، در کف اتاق آرامگاه هم چیزهای بسیار جالب دیگه ای بوده. ولی قبلش یه چیز مهم میخوام بهتون بگم و وعده بدم که در ادامه در همین ویدیو میریم سراغش. برگردیم به اون تصاویر جام ارجان یا جام آریاگان. در بخشی از این تصویر بزم پادشاهی رو میبینیم که در گوشه ای از تصویر چند نوازنده زن و مرد در حال نواختن سازهاشون هستن و دست یکی از زنان داخل تصویر همینطور که میبینید یک چنگه. خیلی خوب، حالا میخوام سفرمون رو در زمان تکمیل کنم و با هم بریم به آوای یک ساز 3000 ساله گوش کنیم. آماده اید؟ البته همین الان دارید نوای موسیقی خیلی جذابی رو که با اون چنگ 3000 ساله نواخته میشه رو میشنوید. باور کردنی نیست، ولی یکی از هنرمندان زن معاصر ما از روی اون نقش اون چنگ رو بازسازی کرده و موسیقی که شما الان دارید میشنوید در واقع با همون ساز باستانی نواخته شده. در ادامه اون ساز رو میبینیم. اما سوالی که پیش بیاد اینه که چرا این تابوت در منطقه ایلام و آریاگانا به خاک سپرده شد؟ آیا این بخش شهر مهم و فراموش شده‌ای بوده که ما ازش خبر نداریم؟ به نقل از آقای مختاران باستانشناس، قدمت ارگان یا آریاگان به هزاره 5 قبل از میلاد برمیگرده که آثار زیادی هم مربوط به اون دوره در محوطه شناسایی شده. چه بسا اگر تحقیقات ادامه پیدا می‌کرد شواهد و مدارک باستانشناسی کهن‌تری هم به دست می‌اومد. دشت بهبهان هم چنین وضعیتی داره. در اونجا تپه‌هایی کشف شده که همگی دارای آثار هزاره 5 قبل از میلادن. حتی محوطه‌ای کشف شده که دارای مصنوعات سنگی مربوط به دوره نوسنگیه، یعنی حدود 10,000 سال پیش. این باستانشناس همچنین یادآور میشه که با توجه به کشف آرامگاه ایلامی در ارگان مشخص شده که این منطقه برای شاهان ایلامی کمال اهمیت و دارا بوده. اما ارگان با روی کار اومدن امپراتوری های بزرگ مثل هخامنشیان و اشکانیان و ساسانیان از جایگاه این منطقه به عنوان مرکز قدرت و مذهب کاسته نشد. به طور مثال در دوران ساسانیان آریاگانا یکی از 5 بخش ایالت فارس بوده و حتی تا قرن 7 یعنی هولوش 800 سال پیش هم این شهر هم مهم بوده هم پرجمعیت. اگه این شهر تا 700-800 سال پیش رونق داشته چرا یه دفعه ناپدید شده؟ چه بلایی سر این شهر اومده؟ بنابر یادداشت‌های مورخین دوره اسلامی شهر اریاگان که بعد از اسلام اسمش عربی شده بود ارجان در قرن 7 مورد حملات و تاراج اسماعیلیان قرار میگیره و سرانجام به دست اونها میفته و دیگه امنیت و رونقش از بین میره و مردم اون شهر به اولین شهر در مجاورت ارجان میرن، یعنی بهبهان امروزی. یه چیزی رو باید آخر ویدیو اضافه کنم.
اون بخشی که مقایسه بود بین المپیک و نقوش جام ارجان، برداشت شخصی من این بوده که شاید به نوعی چند صد سال قبل از المپیک یونانی ما در ایران و در پادشاهی‌های شرقی هم چنین برنامه‌هایی رو داشتیم، ولی در تاریخ ثبت نشده و به نام یونانیان ثبت شده. اینش خیلی برام مهم نیست. در واقع المپیک بهانه‌ای بود تا با هم سراغ نقش جام ارجان بریم. یه چیز باور نکردنی بهتون بگم. در المپیک توکیو، یعنی 3-4 سال پیش، جام ارجان قرار بود نماد کاروان ایران در المپیک توکیو باشه و بود. و این تصاویر مزخرف و مسخره رو نگاه کنید. به نظر من هنرمندی بسیار عظیمی لازمه که شما با بنمایه‌های چنین نقوش طلایی به همچین تصویری برسید. شب و روزگار بر شما خوش.